سلام و درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این جلسه قراره با هم دیگه یه چیز باحال به کاراکترمون اضافه کنیم که توی انیمیشنی که داره ایجاد میشه تاثیر باحالی بذاره. من پوزش میخوام. خب قراره با هم دیگه یک شنل برای کاراکترمون طراحی کنیم، بریم که این شنل رو طراحی کنیم و بعد به کاراکترمون اضافهش کنیم. خب من میام و اینجا بیرون یک لایه وکتور میسازم. حالا بعدا این لایه وکتور رو اضافه میکنم به داخل همین کاراکتر خودم و اسمشو میذارم، نمیدونم شنل بذارم، هر چیزی که اسمشو بذارم شنل. من این رو میام با استفاده از یک مربعی که ایجاد میکنم به این شکل رسمش میکنم اول. بعدش میام حالا یک سری چیزایی که نیاز داره رو بهش اضافه کنم. مثلا از اینجاها یکم پنترش میکنم. حالا نیاز حتما خیلی تنظیم و مرتب این کار انجام بدیم چون قرار الان تازه بیشتر به همش بریزیم. خب اینجاشو اوکی میکنم. بعد از اینی که این کار انجام دادم، حالا میام کلش رو انتخاب میکنم و حالا کل این رو من میام رنگ میکنم. یه رنگ قرمز براش انتخاب میکنم، یکم قرمز تیره تر. خب این رنگ مثلا مناسبه، استروکش هم همین سایز خوبه به نظر من. و حالا که این کار انجام دادم، میام و یه مقدار پوینت این پایین اضافه میکنم. حالا یه چند تایی اضافه میکنیم، نیاز بود بعداً دوباره هم اضافه میکنیم. بعد اینا رو میام یکم خمشون میکنم اینجوری به این شکل و به این قوسای یکم نامرتب. خب شما دیگه این کار خودتون مرتب انجام بدین. من دارم برای یه شنل میسازم و هر جایی که نیاز بود پوینت کم و زیاد میکنم، یکم بالاتر یکم پایین تر، یه چیز حالا سعی میکنیم کم و بیش مرتبی از این در بیاریم. من ترجیح همینه یک پوینت دیگه اینجا بذارم و اینجا هم یک قوس ایجاد کنم. خب من شنلم رو به نظر خودم خوب ایجاد کردم، نیاز نداره دیگه کار دیگه انجام بدم. خب یک خطهایی هم من نیاز داره که اینجا بکشم. مثلا ترجیح من اینه یک خطهایی از اینجا بکشم برای شنلم و حتی یه چیزی که الان به ذهنم میاد اینه که یه خطی پوینت هایی هم این وسط این خطا بذارم. دلیلش هم اینه که موقعی که داره باد میخوره بهش خوب عمل کنه. یه مقدار خم کنم اینا رو. خب حالا بیام و اینا رو انتخاب کنم. بذارید با استفاده از این گزینه انتخابشون میکنم و استروک رو میزنم. کریت شیپ رو میزنم و در نهایت میام این قسمت های انتهاییش رو با استفاده از این ابزار یک مقدار باریک تر میکنم. ببینید حالا یکم نامرتب، زیاد مرتب باشه این قسمت ها حس خوبی نمیده. خب اینو من الان دارم. کاری که باید بکنم توی این قسمت اینه که همه اینا رو با هم دیگه انتخاب کنم. خب البته اول بذارید من اینو بیارم زیر مجموعه این بون قرار بدم، یا اینی که فعلا بذارید کارم مرتب انجام بدم. یک بون اینجا میسازم. بون رو اسمشو میذارم شنل دوباره و این رو اختصاص میدم به این بون. حالا توی این بون ببینید این شنل منه. البته من ببینید تست میکنم اینجا یک مقدار زیادی قطرش، یکم کمش کنیم مقدار. الان حس میکنم بهتر شد. ببینید من سوالی که چند نفر از من پرسیدن الان اینجا بهتون بگم. نگاه کنید الان که این وکتور من رو حالت انتخاب کیفیت خیلی بالاست، ولی وقتی از انتخاب خارج میشه میبینید که کیفیت میاد پایین. دوستان این سوال خیلی دارید میپرسید، من هر سری هم دارم جواب میدم توی کامنت ها. بذارید اینجا یک بار شفاف سازی کنم. کیفیت انیمیشن شما پایین نیومده. نرم افزار به خاطر اینکه سیستم شما راحت تر و ریل تایم تر کار کنه این کار انجام میده. در نهایت وقتی خروجی بگیرید با کیفیته، توی خروجیتون تاثیر نداره، مگر اینکه خروجیتون مثلا این 720 یا 480 بگید. یعنی خروجی 1080 یا 4K بگیرید کیفیت فوق العاده بالاست اگر وکتوری طراحی کنید. من کاری به طراحی پیکسلی ندارم. خب وقتی وکتوری طراحی کردید
و نگاه کن الان میام روش، ببین چقدر با کیفیته. این تصویر اصلا افت کیفیت نداره، اینجا فقط به دلیل اینکه ریل تایم نرم افزار خوب کار کنه این کار رو انجام میده. اینو در جریانش باشید کاملا دیگه، این سوال برای همیشه از بین بره تو ذهنتون. خب حالا که این کار رو انجام دادم، من میام اینجا 1 2 و 3 تا پوینت ایجاد میکنم برای اینکه ببینیم مطمئن بشیم اینا بهش کدوم وصل نیستن. یک کلیک هم بیرون از این صفحه من انجام میدم. حالا هر کدوم از این بنها رو که ببخشید گفتم پوینت دارید اینجا میبینید، میام برای اینکه اول دیدر شدنشون راحت تر بشه یک رنگ بهشون میدم. مثلا میگم آقا سبز باشین شماها. حالا این سبز مثلا اول رو انتخاب میکنم شروع میکنم به ایجاد چند تا بن پشت سر هم دیگه اینجا. خب حالا میام این یکی رو انتخاب میکنم به همین ترتیب. این بن آخر رو بزرگتر میکشم. این یکی رو هم انتخاب میکنم به همین ترتیب، شروع میکنم به کشیدن بن ها. خب من اینو که کشیدم کار تمام شد، میام و تستش میکنم. میام که اول این قسمت های بالا رو دیگه انتخاب نمی کنم، از این قسمت مثلا به بعد ببینید از اینجاها مثلا خب انتخاب میکنم و میام میگم که آقای بون داینامیک شما انگل رو فعال کن، دمپینگ تو بذارم مثلا، بذار اول تستش کنیم ببینید چه جوری شد. بذارید وایند رو روشن کنم براش. خب ببینید یک حرکتی داره این و این حرکت ادامه داره و اگه یکم حرکت قشنگتری داشته باشه ما یک تغییراتی روش اعمال میکنیم. مثلا میگم اسپرینگ بشه 2، دمپینگ بشه 4، خب و اینم بشه حدود 1.5. حالا ببینیم چی میشه. تغییرات رو اعمال کنیم. دمپینگ زیاده، دمپینگ میزان میراییش باید کمترش کنم. این بشه 2.5 مثلا، به نظر خودم باز بهتره. و قدرتش هم یه مقدار تا 2.5 بره. دمپینگ رو کمتر کنم 1.5. ببینیم چی میشه. بازم زیاد. من اسپرینگ رو کمترش میکنم، دمپینگ هم کمتر کنم ببینیم چی میشه. ببینیم شاید اصلا الان به نظر من بهتره. این کاراکتر ما الان شنل داره ولی من ترجیحم اینه الان یکی دو تا از این بنهای این بالاتر هم اضافه کنم، شاید بهتر بشه اوضاع. برای اینا هم وایند رو اضافه میکنم. الان کمی بهتر شد ولی خب مشکلی که وجود داره اینه که اینجا بیرون زدگیایی داریم و من توی این یه دونه اول میام و این رو کنسل میکنم. حالا ببینیم چی میشه. الان کمی بهتر شد. خب حالا این بن رو یک مقدار موقعیتش رو تغییر میدم. مثلا میگم تو بیا این ورتر، تو هم بیا این ورتر یکم، خب شما هم یکم بیا این ورتر. خب الان دوباره چک میکنم، بازم هنوزم نیاز داره که از این بالا کلا یک مقدار تغییرات اعمال بشه. الان از این بالا یه مقدار بیاد این ورتر و از این پایین. حالا یه بار دیگه چک کنم. خب الان بهتر شد. خب حالا که اینجا یکم موضوع بهتر شد، حالا شما میتونید با دقت بیشتر این کار انجام بدید. ما داریم کلیات رو به شما میگیم. این رو میارم من پرت میدم زیر مجموعه لایه، ببخشید اصلا من کلا این استایل رو کلا خاموش کنم. اینجا داره مزاحمت ایجاد میکنه. شنل الان اومده زیر مجموعه اینجا. شنل باید بره پایین ترین لایه چون قرار پشت باشه و در نهایت هم یک جای مناسبی براش انتخاب کنیم و اینجا باشه. خب یه مقدار از پایین جمع‌تر بشه اینجا باشه و الان چکش کنیم. ببینید نگاه کنید، موقعی که کاراکتر من داره جمع میشه شنل باهاش جمع نشده. ببینید شنل باهاش جمع نشده. این باید توی بونی که مربوط به کش و قوسه نگاه کنید. بونی که مربوط به کش و قوسه این اتفاق هم با
شنل بیفته. من شنل رو پیدا میکنم، ببخشید میام اینجا این بن کش و قوس رو انتخابش میکنم. البته انتخابش هم نکنم تصمیم زیاد مهم نیست. از ویندو اکشن ها رو میارم و توی اکشن ها پیدا میکنم ببینم کش و قوس توی سمتی که ببینید اول رفته کدوم سمت راست. توی سمت راست رفتنش رو اول درست کنم. ببینید سمت راست میشه کش و قوس فکر کنم 1 اگه اشتباه نکنم. بذارید آره. خب وقتی این اتفاق میفته و بن من به این سمت میاد، شنل من هم ترجیحاً من دوست دارم که شنل من هم ترجیحاً دوست دارم که کوچیک‌تر بشه این سایزش و بیاد پایین‌تر. یه مقدار ترجیح میدم تو بیای پایین‌تر آقای شنل. خب و الان ببینید نگاه کنید اینجا هم من ترجیح میدم شما اینجا باشی. خب حالا برمیگردم بیرون تو مین لاین و اینجا حالا کش قوس 2 هم که به نظر خودم مشکل خاصی نداره ولی میتونیم بهترش کنیم. من میام اینجا انتخاب میکنم، میگم که شما بیا اینجا، شما هم بیا اینجا و الان یک بار چک کنم. خب این الان بهتر شد. حالا برمیگردم تو مین لاین. خب اینجا احساس میکنم این بیرون زدگی داره، درسته؟ این بیرون زدگی باید حل بشه. من کلا این انتخابش میکنم این کلش رو و اینو توی جای مناسبش قرار میدم. و الان موقعی که این اتفاق میفته بذارید ببینم تو اکشن ها باید درست باشه. الان نباید این اتفاق بیفته. بذارید نباید این اتفاق بیفته. من توی اکشن ها مجددا میام. بذارید یک بار ببینم توی کش و قوس من توی این اکشن وقتی میام این الان درسته. برای چی که بیرون داره خطای اضافه میده. یک بار کش و قوس 2 هم چک کنیم ببینیم اینجا مشکلی نداره. بعد ببینیم مشکلش از کجاست. این بیرون فکر کنم چون انیمیتش رو از قبل انجام دادیم این مشکل پیش میاد. حالا مشکلی نداره، ما توی انیمیتی هم که انجام میدیم الان اینجا میام اصلاحش میکنیم. آقا توی این انیمیت هر چیزی که توی این هست سر جاش باشه. ببینید خب و حالا ببینید وقتی میاد پایین، نگاه کنید وقتی که میاد پایین اینجا یا هر جایی که هست، خب میام یه مقداری اینو جمع ترش میکنم. ببینید و الان این مشکل به احتمال 99% باید حل شده باشه. درست. حالا دیگه کاراکتر من تو حالت پرش قرار گرفته. خب ببینید اینجا خب. توی این حالت من ترجیحم اینه الان بیام و اینو برگردونم به حالت قبل خودش و علاوه بر این کلن این لایش رو هم یه مقدار بزرگتر کنم. بذارید من اینجا یه کلیک کنم، این کلیک یک پوینت برای من ایجاد کنه. اینو یکم بزرگترش میکنم اینجا و موقعیتش رو بهتر میکنم. حالا ببینیم چی میشه. خب این تا اینجای کار. حالا من میام روی لایه شنلم. یک چیزی که به نظر خودم نیاز داره اینه که یک سری پوینت ها اینجا ایجاد کنم. بچه من اگه دقت کنید این پوینت ها رو متصل نکردم. نگاه کنید الان بهتر شد. ضربه هایی که شنل میزنه به عنوان یه شنل ابرقهرمانی ضربه های بیشتریه. خب من اینجا هیچ پوینتی رو متصل نکردم به هیچ بونی. خب و صرفا از بون استرنج استفاده کردم. این بون استرنج رو خودتون دیگه میتونید تنظیم کنید. اگر قدرتش خیلی زیاده قدرتش رو کم کنید. هر چیزی که خودتون سلام میدید. مثلا من الان اگر اینقدر قدرتش رو تغییر بدم میبینید روش تاثیر میذاره. کم و زیادترش میتونه کنه. این بون استرنج و بعضی موقع ها نیاز است که حتما بشینید وقت زیادی بذارید دونه دونه پوینت ها رو متصل کنید چون هیچ فرقی نمیکنه. الان بون استرنج ترجیحاً کار بهتری هم اینجا براتون انجام میده چون اگه پوینت ها رو دقیقاً ریز بریز تقسیم کنید خیلی مشکل براتون توی حالت وایند و باد به وجود میاره. توی این قسمت این شنل رو ساختیم. توی قسمت بعدی بک‌گراند می‌خوایم بسازیم که مثلا موقعی که تو اون بالا زاویه دوربین عوض شه و این ابرا زیرش حرکت کنن. توی قسمت بعدی میرم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. خدا نگهدار.